برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد قطعنامه‌ای را تصویب کرده که در آن از جامعه جهانی خواسته شده است در برابر گسترش استفاده از هوش مصنوعی تدابیری حمایتی و نظارتی اتخاذ کند. در قطعنامه تصویب شده بر لزوم شفافیت سیستم‌های هوش مصنوعی تأکید شده است. شورای حقوق بشر سازمان ملل همچنین خواستار جمع‌آوری، استفاده، اشتراک‌گذاری، آرشیو و حذف داده‌های هوش مصنوعی طبق سازوکاری سازگار با حقوق بشر دانسته است. این شورا پیش از این به موضوع فناوری‌های نوین پرداخته بود، اما این برای اولین بار است که به طور مشخص درباره هوش مصنوعی و استفاده از آن اعلام نظر می‌کند. اتحادیه اروپا از برنامه‌های جدید خود برای مقابله با پدیده اسلام حراسی خبر داد. در همین راستا ماریون لالیس هماهنگ کننده مبارزه با اسلام حراسی در اتحادیه اروپا ضمن اعلام این خبر افزود: ما در اتحادیه اروپا برنامه‌های جدید و ملموسی برای مبارزه و مقابله با اسلام حراسی در دستور کار خود قرار داده ایم تا اقلیت مسلمان بتوانند راحت‌تر و بهتر زندگی کنند و به حقوق خود دست یابند.